اگر که میخواید نقاشی بکنید و نمیدونید که از رنگ روغن، اکریلیک یا آبرنگ در نقاشی خودتون استفاده بکنید، با من همراه باشید تا ویژگی هر کدوم از این رنگ ها رو براتون توضیح بدم تا بتونید این رنگ ها رو در نقاشی خودتون استفاده بکنید. سلام و عرض ادب خدمت شما عزیزان. من حمید شیخی هستم و با یک ویدئوی آموزشی دیگه همراه شما هستم. موضوع کانال من همونطور که میدونید در مورد نقاشی هست و اگر به این موضوعات علاقه‌مند هستید میتونید که کانال رو سابسکرایب بکنید و با لایک ها و کامنتاتون من رو همراهی بکنید. خب ما شروع کردیم به تهیه لوازم نقاشی و حالا میخوایم یک نقاشی رو آغاز بکنیم. چه رنگی برای ما مناسب هست؟ این سوالی هست که اکثر کسانی که تازه شروع کردن به نقاشی کردن از خودشون میپرسن. اما اگر که با ویژگی های مختلف انواع رنگ ها آشنا نباشید، براتون سخته که تصمیم بگیرید که از چه رنگی برای نقاشی خودتون استفاده بکنید. در اینجا ما انواع مختلف رنگ رو با هم یاد میگیریم و میبینیم که هر کدوم چه ویژگی هایی به ما در نقاشی میدن تا از اونها استفاده بکنیم. قبل از اینکه ببینیم که انواع مختلف رنگ چه رنگ هایی هستند و چه تکنیک هایی رو ما میتونیم در نقاشیمون استفاده بکنیم، بیایم اول رنگ رو توضیح بدیم و ببینیم که رنگ از چه اجزایی تشکیل شده. اگر از واژه و مفهوم کلی رنگ بگذریم، میرسیم به یک جسمی که رنگی هست و ما در نقاشی از اون استفاده میکنیم و به اون رنگ میگیم. حالا ببینیم که رنگ چی هست. رنگ یک ماده‌ای هست که از اجزای مختلفی تشکیل شده که مهمترین جزء اون رنگدانه هست. رنگدانه به رنگ اون رنگی رو میده که شما میبینید و در حقیقت کوچکترین جزء یک رنگدانه هست که با جذب طیف خاصی از رنگ اون رنگی رو که شما میخواید بهتون میده. مثلا رنگ آبی یا رنگدانه آبی طیف نور قرمز و زرد رو جذب میکنه و آبی رو بازتاب میده، پس به رنگ آبی دیده میشه. خب جزء رنگی رنگ که رنگدانه بود باعث رنگی دیده شدن اون میشه و اما یک رنگدانه به تنهایی نمیتونه یک رنگ رو تشکیل بده و نیاز داره که با یه موادی ترکیب بشه. ماده اصلی دیگه که رنگدانه ها رو به هم میچسبونه و باعث میشه که از سطح کار نریزه بایندر یا ماده چسبنده هست. بایندر ها از رزین تشکیل شدن و نوع بایندر به کار رفته در رنگ ها تعیین میکنه که رنگ شما روغنی یا اکریلیک یا آبرنگ هست. ماده بعدی که در تهیه رنگ استفاده میشه ماده پرکننده هست. پرکننده ها باعث خواصی مثل چگالی رنگ یا خاصیت ضد اسیدی و قلیایی اون میشن، مثل کربنات کلسیم که به رنگ اضافه میشه. از دیگر اجزای تشکیل دهنده رنگ میتونیم حلال رو نام ببریم که باعث روانتر شدن رنگ میشه. حلال ها بر پایه آب، الکل یا تینر و روغنی هستند. از دیگه و یک سری مواد افزودنی دیگه هم هست که خواص دیگه‌ای به رنگ میدن و اون رو ضد قارچ، ضد باکتری و خاصیت‌های دیگه میکنن که در اینجا به اونها نمیپردازیم. خب حالا ببینیم که رنگدانه ها به چند قسمت تقسیم میشن. رنگدانه ها به دو بخش تقسیم میشن که رنگدانه های عالی و غیر عالی هستند. رنگدانه های عالی رنگدانه هایی هستند که بر پایه کربن و هیدروژن ساخته میشن، یعنی در حقیقت از مواد عالی تشکیل میشن. رنگدانه های نوع دیگه رنگدانه های غیر عالی هستند که به دو دسته معدنی و رنگدانه های خاکی تقسیم میشن. رنگدانه های خاکی از قدیمی ترین رنگدانه هایی هستند که بشر استفاده میکرده. قدمت اون حتی به 100,000 سال پیش هم میرسه، مثل رنگ قرمز اوک که در دیواره غارها کشف شده. و پس از اون رنگدانه های معدنی هستند که کم کم انسان از خاک و غارها استخراج کرد و اونها رو برای خودش با فرآیندهایی به رنگدانه تبدیلش کرد.
رنگدانه های معدنی مثل رنگدانه های کادمیوم، رنگدانه های کروم، رنگدانه های سرب، رنگدانه های آهن مثل اکسید آهن، تیتانیوم و غیره. حالا ببینیم که رنگدانه های عالی و غیر عالی چه خواصی دارند. رنگدانه های عالی رنگدانه هایی هستند که به تازگی کشف شدن که با فرآیندهای مصنوعی تولید میشن. خواصی که این رنگدانه ها دارن اینه که قیمت اونها خیلی ارزون تر از رنگدانه های معدنیه، فرآیند تولید اونها ساده تره، متنوع تر هستن، شفاف تر هستن و اما دمای کمتری رو میتونن تحمل بکنن و اینکه برخی از اونها هم در برابر نور مقاوم نیستن، اما با پیشرفت شیمی صنایع و شیمی مواد تونستن که این رنگ ها رو بهبود ببخشن و حتی ماندگاری اونها رو هم بالا ببرن. رنگدانه های معدنی رنگدانه هایی هستن که مقاومت زیادی در برابر سرما و گرما دارند و حتی در برابر اسید و قلیا هم بیشترشون مقاوم هستند، اما گران قیمت هستن، فرآیند تولیدشون سخت‌تره، هرچند که با شیمی مواد اونها نیز به صورت سنتز شده تولید شدن، اما با توجه به که تنوع کمتری هم دارن و قیمتشون زیاد هست، کم کم جای خودشون رو به رنگدانه های عالی دادن. امروزه بیشتر رنگدانه هایی که استفاده میکنیم رنگدانه های عالی هستن که خواصی رو که گفتم دارن و با توجه به فرآیند تولید ارزان‌تر اونها در بین هنرمندان محبوبیت بیشتری پیدا کردن. خب حالا ببینیم که انواع مختلف رنگ کدوم هستن و ما در نقاشی خودمون از چه رنگ‌هایی میتونیم استفاده بکنیم. بر مبنای بایندر و رزینی که در رنگ‌ها به کار رفته و حلالی که این رنگ‌ها دارن، رنگ‌ها رو به 3 دسته پایه آب، پایه روغنی و رنگ‌های پایه الکل تقسیم می‌کنیم. رنگ‌های پایه آب مثل آبرنگ، رنگ پلاستیکی، رنگ گواش و اکریلیک هستند. رنگ‌های پایه روغن هم رنگ روغنی هست و رنگ‌های پایه الکل هم رنگ اکولاین یا رنگ جوهری است. خب ببینیم که اولین و مهمترین رنگی که نقاشان از اون استفاده میکنن چه نوع رنگی هست. مهمترین رنگ روغنی هست که بر پایه رزین های اون با نام رنگ روغنی شناخته میشه. قدمت رنگ روغنی به سال 1400 پس از میلاد میرسه که اولین بار توسط وان آیک نقاش معروف استفاده شد و برای تولید این رنگ از رنگدانه با ترکیب بایندری که استفاده میکنن، روغن بزرک یا روغن دانه خشخاش یا روغن گردو و روغن‌های مختلف هست که با رنگدانه ترکیب میکنن و رنگ روغنی رو میسازن. رنگ‌های روغنی یکی از خواصی که دارن خیلی دیر خشک میشن، حتی تا 1 هفته طول میکشه که رنگ‌های روغنی خشک بشن. برای همین دست هنرمند رو باز میذاره تا بتونه در اون اصلاحاتی رو انجام بده و اینکه لایه‌های مختلف رو بر روی هم به کار ببره. همونطور که میدونید حلال رنگ‌های روغنی روغن بزرک هست و شما میتونید برای رقیق کردن اون از این روغن استفاده بکنید. همچنین برای شستن قلمموهاتون از تینر استفاده بکنید. از ویژگی دیگه رنگ‌های روغنی این هست که خیلی بوی شدیدی دارن و چون از تینر برای پاک کردن قلممو استفاده میکنید، مراقب استفاده از تینر باشین و سعی کنید که پنجره اتاقتون رو باز بذارید تا بوی تینر شما رو آزار نده. اما با گذشت زمان و فرایند ماشینیزه شدن انسان، زمان برای اون اهمیت زیادی پیدا کرده. برای همین رنگ‌هایی ابداع شدن که زودتر از رنگ روغنی خشک میشن. این رنگ‌ها که بر پایه رزین‌های آلکیدی هستند با نام رنگ اکریلیک به فروش میرسن. رنگ‌های اکریلیک رنگ‌هایی هستند که زود خشک میشن، برخلاف رنگ‌های روغنی بیبو هستند و هنرمند رو آزار نمیدن. همچنین پاک کردن اونها ساده هست و با آب
میتونید اونها رو از روی قلم پاک بکنید و وقتی هم که خشک شدن ضد آب میشن و آب اونها رو از بین نمیبره. برای همین محبوبیت زیادی بین هنرمندا پیدا کرده. برای اینکه رنگ‌های اکریلیک دیرتر خشک بشن میتونید به اونها مدیوم هایی رو اضافه بکنید که کمی به زمان خشک شدن اونها اضافه بکنه. خب از دیگر رنگ هایی که بر پایه آب ساخته شده رنگ آبرنگ و گواش هست. آبرنگ و گواش پایه رنگدانه یکسانی دارن و از رنگدانه های یکسانی بهره میگیرن، با این تفاوت که در آبرنگ ما از صمغ عربی به عنوان بایندر استفاده میکنیم و نسبت اون به نسبت گواش کمتر هست و در گواش از یک پرکننده به نام گچ استفاده میکنیم تا مات‌تر بشه و خاصیت پوشانندگی بالاتری داشته باشه. از گواش در پوسترسازی، در کلاژ، در تصویرسازی استفاده میشه، چرا که کنترل کردن اون راحت هست و همونطور که گفتم خاصیت پوشانندگی بالایی داره. اما برخلاف اون آبرنگ شفاف هست، سطح زیرین اون رو نشون میده، افکت های جذابی به شما میده. شما میتونید با استفاده از آبرنگ و افکت های فرو رفتن آب و رنگ در مقواتون بهره بگیرید و نقاشی های جذابی رو پدید بیارید. هر دو رنگ گواش و رنگ آبرنگ مقوایی که میطلبه مقوایی هست که در مقابل آب مقاوم باشه و چروک نشه، اما گواش رو با توجه به اینکه حالت گچی داره میتونید روی هر سطحی به کار ببرید، حتی روی چوب، روی مقوا، کارتون و سطوح مختلف میتونید استفاده بکنید. برای همین مورد علاقه هنرمندان مبتدی و حتی کودکان و کسانی که سن پایینی دارند و تازه شروع به نقاشی هم کردن میتونن از این رنگ استفاده بکنن. در آخر و رنگی که میتونم براتون معرفی بکنم رنگ‌های جوهر الکلی هست. رنگ‌های جوهری رنگ‌هایی هستن که پایه اونها الکل هست، زود خشک میشن، به صورت قطره چکان استفاده میشن و اینکه از این رنگ‌ها در نقاشی‌های ابستره و میکروبی استفاده میشه و شما میتونید با استفاده از رزین سطح کارتون رو بپوشونید و بر روی اون از جوهر الکلی استفاده بکنید، از یک سشوار هم یا یک بلور برای پخش کردن رنگ استفاده میکنن. خب حالا یک جنبندی از مطالبی که گفته شد داشته باشیم. اگر که میخواید نقاشی رو شروع بکنید و میخواید که یک رنگی داشته باشید که زود خشک بشه و کارتون رو سریع ارائه بدید، از رنگ‌های پایه آب مثل اکریلیک میتونید استفاده بکنید که این رنگ‌ها همونطور که گفتیم بیبو هستند و شما رو اذیت نمی‌کنند. اگر که کمی حرفه‌ای‌تر هستید و می‌خواهید نقاشی‌های کلاسیک‌تری رو ایجاد بکنید و یا حتی رنگ‌های کنترل شده تری داشته باشید، از رنگ‌های روغنی میتونید استفاده بکنید. این رنگ‌ها مقاومت زیادی هم در برابر شرایط محیطی دارند و اینکه شفاف هم هستند و اعتبار زیادی به نقاشیتون میدن. اگر هم میخواید از احساس فرو رفتن رنگ‌ها در هم و رنگ‌ها در مقوا بهره بگیرید، میتونید از آبرنگ استفاده بکنید، اما حتما اینو در نظر داشته باشید که کشیدن نقاشی با آبرنگ کار ساده ای نیست و میبایست که همش در حال کنترل کردن آب و رنگ باشید و حتما لازمه که آموزش‌های لازم رو ببینید، چرا که استفاده از افکت‌های نقاشی آبرنگ اون روح و جلای زیبای آبرنگی رو به کارتون میده. پس حتما از آبرنگ‌های حرفه‌ای استفاده بکنید که پیگمنت‌های قوی‌تری دارن و تینت اونها بیشتر هست. و در آخر اگر هم خواستید که کارهای ساده و فانتزی انجام بدید و حتی تصویرسازی بکنید، کارهای پوستری انجام بدید، میتونید از رنگ گواش استفاده بکنید. امیدوارم که از این ویدیو استفاده کرده باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.